هرگهی در آرزوی شعر بردارم قلم، در خیالم روی ترسونزاده گردان می شود. هم قلم را هم مرا خاموش گریان می کند. اشک من اشک یتیم شعر باران می شود. همچون نام شاعری تاجیکستانی عزیز، نام او را دوش در گهواره از بر کرده ایم. بر لب ما شعر او در کودکی آمد هنوز، شعر او را نوش جان با شیر مادر کرده ایم. خنده طفلانه او را به یاد آرم اگر، خنده طفلانه ام از طفلی می آید به یاد. کودکی و نوجوانی مانده بود در او هنوز، عاشقی و عشق مادرزاد او پاینده بود. باغ شهر ما که بوی نوعروسان می کند، بوی یاران، بوی آغوش عزیزان می کند. گرچه باغ میوه شاداب و شیرین داده است، بوسه های عاشقان و شعر ترسونزاده است. خلق بر شعر تر و بر گرمی دیدار او، چون بر اقلیم وطن بسیار عادت کرده بود. هر کجای بود ترسونزاده میرزا خلق بود، هر کجای خلق بود میرزای ترسونزاده بود. آن که می پرسد مرا آن شاعر ممتاز کو، تا جوابش را بگردانم مرا آواز کو. من نمی گویم که او از دار دنیا رفته است، جای او در دیده بود اکنون به دلها رفته است.